غذای تازه آوردم، بخور. بشین. من گفته بودم که گشنم نیست. یه ذره بخور. این پسرم خوب میشه. ببین، عشق همینیه که میبینی، راحت به دست نمیاد. دقیقاً همون جایی میشینه که دیگه هیچ نور امیدی وجود نداره. بهش یه نگاه بنداز. سومین دفعه است که کتک خورده، ولی بازم چقدر آرومه. مثل این که بهش الهام میشه. بهش گفتن برو، اونم کتک خورده و رفته بیمارستان. لطفاً یه چیزی بخور. اصلا گشنم نیست. بخور دیگه. تو باید قبول کنی که بهش عشق می‌ورزی. قبول کن. الانم که اون رفته. اگه به این پسر باشه با این زخم و غمش میمیره. لطفاً بهش زندگی بده. تو میدونی که زن و فطرتاً پزشکن. اگه 1000 تا مریضی هم باشه میتونن طرفو آروم کنن. چرا اینطوری بهم نگاه میکنی؟ من دخترایی مثل تو رو خوب میشناسم که تو دل خودشون عشق و پنهون میکنن. مثل فیلم ها تو چشمشون معلوم میشه. وایسا، قبول کن، وگرنه باید اعتراف کنی که عاشقش نیستی. زلیخا، من بهش هیچ علاقه ای ندارم. بابا این دوستم نیست. این موقع سختی برم کرد، این دشمنم. بهش بگید از اینجا بره. من تاج هستم. تاج کیه؟ دوست یوسف. برای چی به هم زنگ زدی پسر خبیث؟ لطفاً گوش بدید. من بهتون زنگ زدم کمکتون کنم. تو به من کمک کنی؟ الکی حرف نزن آدم بی خود. به خدا قسم میخوام کمکتون کنم. زلیخا کجاست؟ زنگ زدم همینو بگم. پس بگو. نه، اول شما قسم بخور و قول بده که این یه راز بین من و شما بمونه. باشه من قسم میخورم که این بین من و خودت بمونه. نه، جون پسرتون رو قسم بخورید. بگید به جون حمید قسم میخورم. باشه بابا، من به جون پسرم حمید قسم میخورم که این حرف بین من و خودت میمونه. حالا بگو زلیخا کجاست؟ زلیخا توی خونه منه. توی خونه منم به جز من مرد دیگه ای نیست. اگه این حرف دروغ بود اون وقت چی؟ به خدا دارم راست میگم. باشه، تو قطع کن، ما داریم میاییم. گوش کنید. بگو. من یکم جلوتون رو میگیرم. الکی باهاتون درگیر میشم. بعدش خوب باید منو کتک بزنین. به سر و صورتم اگه ضربه خورد مشکلی نیست. اون فکر میکنه که من برای نگه داشتن شما با جونم بازی کردم. خیلی زرنگی تو. خب خیلی واجبه. حالا این فیلم ها رو برای چی در میاری؟ برای حفظ جونش این کارو میکنم. من میخوام زلیخا برگرده خونه خودش و دشمنی بین شما دوتا هم تموم بشه. اگه زلیخا برگرده بیاد خونه من، دشمنیمون کاملا تموم میشه. باشه، زود بیاین، من منتظرتون میمونم. باشه، داریم میرسیم.